میگم کی بود این واسه خاصم مدل می من کنایه صبح چی میخری؟ و بس رو کو انا سالی سلام چی کنی؟ تا میخوام دیوار سری واسه ها ایگو من اصلی چی نیاز داشتی که عباس خاموش بود و سردش اساسش میگه حالا تو وسیله زمین چلی با هم رفتیم با تو جدتی رفتی دخوام عباس هرچی وسیله لازمی و شیگام شو تابستون بیاره جلسه اصرار کنی اصرار چه قرار برای بیش اون روز اساسات زخریش بخیم بریم باشه چی الان رضا نه مستوب نمازلو خب من دوش باش هر زنی شیاس طول کردیم متى رضا نه دیره خطات نمایی با تو من ششی رضایت نیری نه ششی اما گیری فقط رضا چه سونی رضا چه بسو بیامو تو بدون میدونم این عباس انم چه سر دار بومن زلپی بس رفتی عباس تهدیه عباس واسه کشی وسط خاطر راضی آوری بی دوش هر ما تا تو سول کردی باش قرار عمر لباسه جمع کنیم بریم من راضی الان میگوی نه باید برم رضایت بری لا اله الا الله خب مشخصه چه عباس هم کنی تک زیدی دقیقه مگو خب ما راضی هم که بره ولی از خدا معلومه شاید سیاستش مونه بچشن از رو بهونه صلح بعد از اون طرف زنگ بزنه پاسگاه میونه یه بیزه رو بوده اگر هرچه قصدی داشت تا الان ما هم میریتونه دستی چیزی بود هرچه قصد نه معلوم چه عباس حقیقی بعد زیر تهران راضی نیستی نگم تا آخرش کافه تا چردی ایسه خوابی سید دوباره هی و هر منظوری هی الچی نیکنی از باش قش زیرابی ششیه تی بوزهی تا الان بوه تصمیش منصرف بی داره واسه زن نیکنه بره بوتا یک کار اشتباه انجام میدی الان هم وقت نداری به این ماشی برای جایی چقدر این ماشی بشی میتونی تشریف من کبرو با ستنا با کاران اشتباه نمیشه که سلام بکار داره واسه که بیا ودر میخواستم این ماشی برای جایی ماشی اصلا من حق تو تینایی بیا وزیر وقتی این مشکلات با مو زمزور نیکری تازه ریزیش هم فاطمه که واسی ما تصمیم گیری با من با تصمیم گیری یعنی الان خب با این ما تو شغلی اون حرف زدیم اون تو الان تازه گولم ما خب بیا مصرف کردم در حالت ما خودم برام میکنم بیا سر و کرم موسی کار همش اشتباهی بتونه مصرف چرا چه نرای سرش چی بزنی آسه نه یه تصمیم با خودم با تصمیم گیری نه میدونم این حضرت گوشت حرف زدی تا تو این حرف این مصرف بیا تصمیمت نه البته دوش قاضی آوری باید مگه تا و تا فکر بیزا چی فکر میکنی دیگه اصلا میچه باش نگم خوشم باید بفهمی اول باید رضایت برید بعد یه بره همون دیروز علیه نه تصمیم برای مزدورا دوباره ایگم دوش ما این اون با هر سال چیدن قطعاش چیدن علاوه خوشم متوجه بودی شرط اکسپریانس جنابی چرا بو همه جسی میگه چرا ساختمون و ماشین باید تصمیم سکه شرطی نبینه این حرف مهم نبینه اوست هم ششی من فکر خود یا فکر ما هانیه ما فقط قشنگ مشکل حل که با ما مشکل حل نکردی هم با اون منصرف نکرد اینش ایگم تصمیم باید ما بازار اصراری کنی طوری نیست اشاره خیلی سوال کنی آمد کنی عباس هم هیچ تصمیم منصرفی کنی میخوام وسیله مزه میکنم قام تا سیم هم مهم نیست شاخه سوال کنی یا نکنی اگه فاصلات نبود هم باز بدش بدش کو بدش که میخوام ناراحت بدش یا لا بس سال زیاد سال خاطی که باز برای کو اصلا من خود آخر نون دوستونم ارزخ نار بدش بدش واسم بدش باش ناشه یا بس سال بدش
میخواست دل اصلا واسه تامرای خانون بسون با نه میخواست اصلا ایده من تمام برمده من کل بشینم تو میشه توش از زمان چشم کنم برد ما تا با داینه حرف زنیم شهران شنیز تصمیمت نه نیخوام من زیری بمون برام که میخوام زیری بمون برام که نه میخوام زیری بمون پنون چیزی سنمه وقتی که اصلا ایشا حرف نمیم سی تو مهم نیسته خیلی مسئله شانو هدفم باید صحبتی کنم که زمین زیری برام که اصلا من زیری میام اصلا فایده ناره میگم باید حرفی تو میگم باید بعد عوض حرف نیست توشید میرم ما من با تو بدون کم خازی برام بدون اصلا ما برام خازی برام واسه سیسی نبی تمام درمان واسه سیسی درم من میخوازی برام درم من تو میگم باید حرفی تو میگم باید باشی سوری کنیم از تازه زمین تصمیمه چه بار رضایت بری عوض این حرفا از گوشتی خونی تا های تصمیمات مختلفی بود ایچار خود با حرف فکر کنی نه منو که مثلا نمیخوام جا بدم من واسه چیکار دارم خبر خیری کنه در داخل بعد اصلا مثل تو ارزشی نه حالا من دلم با این واسم حالا یه وقت حرفت گوش نکنی میگه اصرار تیکنم خواهش تمنا چرا تا بردم تا چه چیزی هم دل خواهشش کنم تا باید سول کنی با تصمیم چه کسی تصمیم میگیری خب وقتی شما فیش نبود سول کنی خب باید چی دارم فیش بگویه مفتج خیلی فیش بیدی خیلی اول رضا سه بعد ایمیل میگو اما با صحبت کردم که راضی ها بیبی اینو داخل این حرف ریزه یه تصمیم ایجابی یعنی من سعی کنم خیلی یاد زیر خیلیه یا چه بود خود با هم فیش فیش بود ها دوی تکندر زاد من هم استاد رو باید نکنم وقتی تلای کردی چه شکر رضا چه نه مزایه بیدش باشه پسی جبری اول یاد رضا دید بعد یا تام نه شهر رضایت رو تو نمید ولی ولی داخل اصلا همون که شک من هم اشتباه شد اشتباه چه شدی؟ کورنش اشتباه بید اشتباه شد اصلا حسنه خوش معلوم بی کار ظاهر ندارم اصلا نو صحبت کردن عوض دو بید نباید چه حرف بزنیم بلون کم میخوام ایره واسم وقتی دونو شاید چیزی قائل نیستیم بیرم قاضی برم پیغمه باز حرف میزنم وقتی حرکاتش دوشم حالا مثلا مقدمش بی حرکاتش معلوم که کار ظاهر نمیدونی بیچه اون رو بیای لحاظت جمع کنی برای او رو تا الان چقدر تو بیشی زنیز تصمیمه چه اتفاقی سیت بس ولی الان دونم چه یه رضا هم تو گوی دون چه رضایت میره انا داخل تصمیم داخل من نمیخوام اسیر باسم حاضری برم چقدر باشه هر کی زنم فرای نداره یعنی دوست داری برای ها وقتی دونو بودن اصلا تو ارزش نداره نه بودم خیلی سیما ارزش داره ارزش باشه به حرفمون گوشی کردی نه واسه که انسان چنه یه باشه چی صورت سوالی که نه ما شرطی چه رضا بود یه بار حرف بزن هی حرف میگه چهارش مکن بداخل فعلا فعلا عوض کن و مدرسه میخواستی همین تو نسوانی بود میقدم فیش میگم بیام اینو الان دوری آفیس جمع کنیم با هم برای ما تا حالا فعلا لباس عوض کن یا فعلا لباس عوض کن همش تصمیمات منصرفی بود ما فکر کنم چه بود تا وزارت نمیاره لباس فعلا عوض کن خدا تا نهایتا چی گذارن میره اصلا بودن معله چی ما حسیس در لازم نظر کنم آزیری برام روی بسته یه ساعت نیم ساعته بازی
باز باز خیلی ناراحته خیلی نشسته و زورم شفته هیچ خاص برای برکورو بشه چی؟ ایشتی درفته یه وقتی استرایک خبره بیل درد داره هم سوش ناراحتم حالا به نظر در مرفتنی یعنی میشه چیز شکایت چه پس اینجا رو روزت داره نه حتی خود نباید بدونیم اگر منی گفتم خواستی بار کنی رسالت زن کنی برای حالا وقتی برم این وقتی مزور روزت دیدم کنم معلومه چیزی میشناسم ولی آتون رضایت میده اول وقتی رضایت دا همه تیروی و سپرم خود میخواستی پیش کنی میخواست زنی بدون رضایت بدون هیچ چیز زن کنی برای این فکر کنم و با من تخیل گفتی این حواس مثلا رضایت هم نمید اما از کنم من چند تا رضایت دارم این چیزی میشناسم این بره تو رو خام تیکنه رضایت هم هنی رفتم داخل اون روی نون دستونم بسته بی یه گفتم یه ساعت یه واز بگم تا اون موقع هم ایران هم نونی سرم هم یه برم داخل مغازه اینترنت دوباره و هم را برو اون یه باکی و سبرم و هیچی بابا پس بچیکی چه را بگاه بیکونی که رفتم اون دوا بسته بگه تا ساعت دارم عباس من تخشت میان سول کنیم چون خشم میام اگر این سول کنیم مثل گذشته دوباره خانم مادرمون تلید جمع بوده اون هم این تلید دوباره چیز بیاره آشپزی کنیم تا ساختمون هم درست کنیم که اصلا یازه دوباره بزار بس روز کنیم نه وقتیش باش تو بویه ما هم مثل قبلا باش بود داخل ما بزار نه از کنم معلوم صبح باید با شکلات کنیم ساختمون میخوام ماشی خواهم نه فعلا گفتم تو باش سول بکن تا او شنیقه رضایتی داد دقیقا خواهشت چیه تا التماس چیه و رفتیم و تا چه الان بزنی زیرش سلطان نه یه تنه خودمون چطور الان رضایت بسونیم نه من جفت نیتون خود بیان وقتی تو به حرف عمل نچری به حرف گوش نجفتی چه توقع داریم ما حرف گوش بدیم تو بچه نیست توی مثلا ما من اصلا هیچ ارزشی شخصی قائل نیست حتی من اصلا قائل نیست نه ما خواهشی کنم التماس کنم برو نمیتونی بحث این حرف الاباسن یا وسیلت زن کن تا برای نوی باز چیز زنده ای یه سری از گفتم تا رضایت میاد چه چیزی که تا کنه یا تا باز زندگی کنی رضایت میرم چیزی که تا رضایت نمیرم الان باید ما بلاشی که موندیم راستی فاطمه راستی گفت هر وقت رضایت دا یه میاد الان من هم نگم خوشم با خوش بهتر اصلا این ماجرا هیچ قبل که ناری زندگی اینی نه که چه قبلی داشت هدف داشته خالتی کنی تو شاید تا چطور هست این شاید تا آی صحبت کنم نگید خب من نمی‌بینید سو حرف زندگی من میزنی شاید تا چطور تو کار دیگه دیگه اصلا تلاش نگیری چی بعد شاست تکار کنی دیگه رضایت سونو بعد سری به چرچلی که بس بعد درست کنی من گفتم در سر چی طبقه باشه شی سول کنی چی رضایتی ده ایشانش که حرف من گوش نکنی نه متا رضایت طوری الان دغدغه تو همین ششی بیا رضایت بره خب باشد من الان چادر میکنم اینم تا باش حرف بزنم تا برم من دارگاه همین اون روز تا رضایت بره تا تو نشدی ده ساعت الان ساعت 2 الان دارگاه واسه خدا خبر گفت اگر راستی بود تا صبح بره اگه خیلی راستی بود باشد ولی سه که اگر مثلا رفتم شچیره برم تا رضایت ولی در نمجشتی مقصر خطی خب باشه الان تو رضایت بسون البته ایشان یه باخت می‌یوری اگه بس سول نکنی قشنگ میخوام سول کنم ها صبح کنم ولی به شخص رضایت به اخلاقش عوض نماز خاصی کنی تو نیا بود تا پسنه وای کل کنم بخوام دارم نمی جلدی که پشت ساختمونه بیاموشو چند داخل ساختمون من نماز کنم
نون بسونی حالا تا یه ساعت سینما کار کنم بعدين رو میسونم 5 دقیقه برای نون بسونی
غذا بخیر خیلیش از این حالیه باشه بخیر دایا من قرار نبی چی با این بیام الان هم اینه نبوه وقتی با این اومد چنان یه صفحه چشی میخری و بس رو انا سال یک شوی امیر هم نومد من بیاییم غذا درست شدم خب من اصلا نهار نخوردم یه نهارتم چی براتون سیتی بیارم تا مرا او غذا لب نبرم یه خسارش خراب نبود باشه دیگه داخل یه سال دینارم شو تا یه غذا نبرم یه خسارش خراب نبود غذا خرابی بود رفتم مال این مغازه وسیله قصد مردم نهار درست کنم امیر هم در نومد نکنه در نیایی باید را روز غالب خاموش کنم چیز غالب انا خود نو بود انا امیر سی بار روز بام بود من امیر خان نیام لکی برای دیگه میخوام بیام میخوام دایی من غذا کردم من خیلی چشم دارم کتاب خیلی نه نیستونه گفت دفعه دارم دفترچینه رو دارم ندارم ایدم تو جو سلام هذه بساطة تشيكني ما نقرأ البريمو سلام خورد او شربتی اویتی درست که باسی دو باید باسم از کنم برای بیام تو بار ادامه کاری
بله ولی چه